زرافه، قورباغه یا هر چیزی و بپرسید که جنسیتش چیه. اول میتونید نظرتون راجع به جمله اول بگید. جنسیت طول سگ؟ آره. جنسیت بقیه دید. خب دیگه نداریم. خب حالا نظرتون راجع به جشن جنسیت فرزند که بعضی از خانواده‌ها میگیرن چیه؟ بالاخره فرق نمیکنه دیگه یا نره یا ماده است. فرق دوتاش نیستیش. بعد که صحبتمون کردیم میتونیم راجع به نظرتون که داریم صحبت کنیم بیشتر. حالا به نظرتون تفاوت جنس و جنسیت توی چیه؟ تو سمیدان میخواه بده یا ما بالاخره؟ خب جنس چیزیه که از نظر فیزیکی مشخص میشه ولی اون جندره چیزیه که در واقع مغزمون یعنی اون چیزیه که مغزت هست. حالا مغز ما میتونه خانم باشه یا آقا باشه. ممکنه که شما توی حالا مغز خانم باشه ولی تو بدن آقا دکتر چیزی که توی فرانس هست. یعنی اون رو مغزش هست. منظورش اینه که جنس فیزیکیه، ویژگی‌های فیزیکیه، جنسیت ویژگی‌های روحیه. مزخرف بود نظرمون؟ نه میگم آخرش. حالا میخوام براتون یه داستان بگم که این خیلی مشهوره توی تحقیقات و یا مثلا اونایی که کتاب می‌نویسن میخوام در مورد جنس و جنسیت صحبت کنم. متخصص سکسولوژی یا جنسیت شناسی اگه بخواد فارسیش بگیم بوده به اسم جان مانی. جان مانی برای این مشهوره چون که میاد یه سری مفاهیم رو وارد زبان علمی میکنه، مثلا جنسیت، هویت جنسی و قبل از اون همچین چیزایی توی زبان علمی نبوده و صرفا کلمه جنس یا سکس توی اون زبان علمی بوده. حالا این کلمه جندر رو از اینجا وام میگیره که مثلا توی برخی از زبان‌ها مثل زبان فرانسه ما یه سری کلمات رو برای اشاره داریم، مثلا لا و لو که به اون کلمات یا اشیاء یا هر چیزی میاد جنسیت میده و میاد این مفهوم رو وارد زبان علمی میکنه. جان یه آزمایش انجام میده به خاطر اعتقادی که داشته. اعتقاد داشته که جنسیت ما صرفاً برای فرهنگ و اون جامعه‌ای که توش هستیم شکل میگیره و همچین باوری داشته. یه خانواده بودن که 2 تا پسر دوقلو داشتن. وقتی که میخواستن اینا رو ختنه کنن یکی از پسرها به اشتباه زیادی ختنه میشه و بعد خانواده‌اش میاد به جان مانی مراجعه میکنن. جان مانی میاد نظر میده که اینو عملش کنیم و کلا بهش بگیم که دختره و خودش هم که نمیدونه و از اون که اعتقاد داشته که فرهنگ میتونه روی این تاثیر بذاره بنابراین اینو یه جوری تربیتش میکنه، مثلا بهش اسباب‌بازی میده، عروسک میده، دامن چینچین پاش میکنه و بیضه هاشو برمیداره، هورمون تراپیش میکنه و این بچه هم تا یه مدتی خب همه دانشمندان تحسین میکردن جان مانی رو و بهبه و چهچه میکردن که این به نظریش درست بوده. بعد یه مدت چه اتفاقی میفته؟ این بچه‌ای که حالا پسر بوده و داشتن بهش دختر بار می‌آوردنش توی مدرسه همیشه آزار و اذیت می‌شده به خاطری که درسته که میگفتن که این دختره ولی رفتارهای پسرانه داشته، مثلا دامنش رو پاره می‌کرده، با پسرها بازی می‌کرده و خودش هم نمی‌دونسته که چرا اینجوریه. حالا توی گروه دخترها که راش نمی‌دادن، پسرها هم به خاطر اینکه این دختر بوده با تو گروه خودشون راش نمی‌دادن و این خیلی اذیت می‌شده تا اینکه در نهایت توی سن 14 سالگی متوجه میشه که چه اتفاقی براش افتاده. و توی اینم عکس بچگیشه که دختر بوده و توی 14 سالگی میفهمه که پسر بوده و اولش هم ماماش اسمشو گذاشته بودن بروس، بعد وقتی دختر میشه اسمشو میذارن براندا ولی وقتی میفهمه خودش اسم خودش میذاره دیوید و در نهایت توی 30 سالگی خودکشی میکنه به خاطر اتفاقاتی که براش افتاده. خب این آزمایش جان مانی در واقع شکست میخوره به خاطری که اشتباهی که کرده بوده زیست شناسی رو نادیده گرفته بوده و فکر میکرده که جنسیت صرفاً به خاطر فرهنگ به وجود میاد، در صورتی که الان وقتی که دانشمندان میخوان در مورد جنسیت صحبت کنن و جان مانی رو مثال بزنن این زیست شناسی رو هم در نظر میگیرن و میفهمن که
تاثیر داره. که حالا این تعریفی هست که سازمان بهداشت جهانی در مورد جنسیت میگه ویژگی‌های زنان و مردان، دختران و پسرانی که به صورت اجتماعی ساخته شدن و شامل هنجار، رفتار، نقش‌های مرتبط با زن، مرد، دختر یا پسر بودن و همچنین روابطشون با همدیگه. حالا باید بیشتر میخوایم صحبت کنیم که این مفهوم بیشتر بخوایم در مورد جنسیت صحبت کنیم، در واقع مثل یک لباس فرهنگی هست که بستگی به اون جامعه، مکان و زمانی که داریم توش زندگی می‌کنیم متفاوته. مثلا توی قرن 17 مردای فرانسوی دامن می‌پوشیدن، کفش پاشنه بلند داشتن یا کلاهگیس و موهای بلند می‌پوشیدن، ولی اون جامعه به عنوان مرد پذیرفته شده بودن. بنابراین به خاطر مکانی که بودن، زمان و جامعه‌ای که بودن، این لباس و این شکل پوشش عرف جامعهشون بوده. حالا گفتیم که از ژانمانی نتیجه گرفتیم که جنسیت به زیست‌شناسی خیلی ربط داره و نمیتونیم اون رو نادیده بگیریم. برای مثال توی مردها، حالا وقتی که میخوام بگم کلمه خشونت منظورم بار منفیش نیست، ولی کلا توی مثلا پیرمات‌ها یا نخستی‌هایی که نزدیک ما هستن اون حالت خشونت برای جنس نر بیشتر هست. وقتی که این زیست ما و طبیعت ما میاد توی قالب جامعه قرار میگیره و توی قالب فرهنگ قرار میگیره، ممکنه که یک حالت منفی یا مثبت داشته باشه، ممکنه که تغییر کنه یا ممکنه زیاد و کم بشه. مثلا اون مرد اگر که خشونتش رو توی زمان جنگ بروز بده و بره جنگ، ما اون رو تحسینش میکنیم، ولی اگر همون خشونت رو بیاد توی بیابون انجام بده، مثلا پشت ترافیک یا هر چیزی، ما اونو نهیش میکنیم و میگیم که داره کار اشتباهی میکنه، در صورتی که اون حالت زیست‌شناسیشه و حالا بسته به جامعه توشه داره تغییر میکنه که میتونیم باز دوباره همون زمان و مکان رو بیاریم توی ذهن. بنابراین توی هر واکنش یا رفتاری که ما داریم انجام میدیم توی اجتماع نمیتونیم بگیم که برای این رفتار ژن تاثیرگذار بوده یا محیط، طبیعت تاثیر داشته یا محیط یا درصدش رو مشخص کنیم، بلکه فقط مهم اینه که ما بدونیم این دوتا با هم دیگه در تعاملن و نمیتونیم یکیشو نفی کنیم یا اون یکی مثلا بگیم که این درصد زیاده و یه چیز خیلی پیچیده است که برای همین قابل تشخیص هم نیست آنچنان. برای فهم مهمه که بدونیم در تعاملن و اینم که مثالی که در مورد اون خشونت مردان بزنم همین بود که حالا ممکنه که بر اساس اون بستر ژنتیکی و بستر زیستی که ما داریم تغییراتی توی اون اتفاق بیفته بر اساس جامعه، زمان و مکانی که داریم توش زندگی می‌کنیم. یکی از مثالهای دیگه که میتونیم بزنیم در مورد طبیعت و تربیت یا ژن و محیط زمان یا گویش ما هست. وقتی که نگاه میکنیم توی نخستی‌ها یا کپی‌ها، کپی یعنی ایپس یا اون نخستی‌هایی که باز خیلی به ما نزدیک‌ترن مثل شامپانزه و بونوبو، اونا نمیتونن صحبت کنن با اینکه آزمایش‌های خیلی زیادی درشون انجام گرفته، درسته که روابط اجتماعی دارن ولی اون زبان و گویش صرفاً مختص انسان. خب میگیم که انسان از نظر زیست شناسی و طبیعی میتونه صحبت کنه، ولی این صحبت کردن وقتی که میاد توی جوامع مختلف و فرهنگ‌های مختلف قرار میگیره میتونه شکل متفاوت خودش رو بگیره و شکل خاص خودش رو بگیره. برای همین که ما گویش‌ها و زبان‌های مختلف
در مورد نقش پذیری یا گرایش به یادگیری. مثلا این کنراد لورنت رو نمیدونم شما تو کتابای درسیتون داشتین یا نه، ولی ما توی دبیرستان داشتیمش. یه مثالی بود برای همین نقش پذیری که یه دانشمند بود، اتریشی بود، بعد روی قازها یا اردک‌ها خیلی آزمایش میکرد و حالا این قازها وقتی که از تخم بیرون میان آماده یادگیری یه چیزی هست. اولین جسم متحرکی که میبینن دنبالش راه میفتن و اونو مادر خودشون میدونن. یعنی از نظر زیستی و ذاتی میخوان چیزی رو یاد بگیرن و بعد توی محیط که قرار میگیرن اونو یادش میگیرن. حالا این دانشمند هم همینطوری بود. مثلا اردک‌ها یا قازایی که از تخم بیرون میومدن وقتی راه میرفت اونا اولین چیزی بود که دیده بودن دنبال سرش راه میرفتن مثل مادرشون. انسان هم همینه. ما وقتی که به دنیا میایم تمایل داریم که یه چیزی رو یاد بگیریم و یک نقشی رو بپذیریم. معمولاً بچه‌ها دوست دارن توی سالهای اول زندگیشون از همجنس‌های خودشون یا جنسی که فکر می‌کنن بهش تعلق دارن، مرد یا زن، تقلید کنن. مثلا دخترها از جنس‌های ماده یا پسرها از پدراشون یا مردا. دو تا مفهوم هست، یکی اجتماعی پذیری یا اجتماعی شدن و یکی خود اجتماعی پذیری. اجتماعی شدن مثلا ما وقتی که حالا توی سالهای اول زندگیمون هستیم خانواده سعی میکنه که ما رو تربیت کنه برای رفتن توی اجتماع. ولی خود اجتماعی شدن وقتی که خودمون داریم تلاش میکنیم توی اجتماع جا بگیریم، مثل همون نقش پذیری، یعنی اینکه ما از همجنس خودمون تقلید میکنیم و سعی میکنیم کاری که اون انجام میده رو انجام بده برای اینکه بعداً که بزرگتر شدیم توی اون اجتماع پذیرفته بشیم و بعداً در واقع مثل اون پسری که اول مثال زدم فرد نشیم از جامعه. اینم باز یه تعریفه که انسانشناس آمریکایی در مورد خود جامعه پذیری داره صحبت میکنه که کودکان با انتخاب آگاهانه تقلید و مشارکت در فعالیت‌ها و روش‌های خاص اجتماعی شدن برای جهت‌گیری و پیامدهای رشد خود تأثیر میذارن. پس یعنی یک رفتار آگاهانه است و یک تقلیده. تقریبا چه تفاوت‌هایی با هم دارن؟ به نظرتون این مفهوم جنسیت فقط توی انسان وجود داره؟ چون که گفتیم جنسیت بسته به فرهنگی که شکل میگیره. آره. به نظرتون نیست. حالا یه جمله هست که مثلا ما بچگی گفتیم تقلید کار نمی‌کنه. میتونه من وقتی این جمله رو دیدم یاد این مثال افتادم. میخوام بررسی کنیم توی اون نخستی‌های نزدیک به انسان یا ایپ‌ها که این به چه صورته. اونقدری هنوز مطالعات گسترده و تخصصی نشده چون دانشمندا میخوان که اون چیزای ساده و چیزای راست دایرکت رو مشاهده بکنن و بعد درش نتیجه گیری کنن. در همین نمیتونیم بگیم که آیا واقعا جنسیت توی اونا هم وجود داره یا نه، ولی یک سری مثالا هست. مثلا توی شامپانزه ها دخترهایی که بچه‌های دختر تلاش میکنن از مامانشون تقلید کنن و چوب میکنن داخل سوراخ یا لونه مورچه ها و اونا رو یاد میگیرن که شکار کنن و بخورن. در صورتی که پسرها هیچ وقت اون رو یاد نمیگیرن و حتی مادرها هم تمایل کمتری دارن برای اینکه این ابزارها رو در اختیار پسراشون بذارن، چون پسرها بعدا میتونن شکار کنن و اون پروتئینشون رو یه جور دیگه دریافت کنن. یا مثلا توی اورانگوتان ها سن 8 سالگی باز دخترها همون رفتارهایی رو تقلید میکنن که مادرشون انجام میده و از غذاهای استفاده میکنن که مادرشون دقیقا استفاده میکنه، در صورتی که پسرها دنبال نرای دیگه میرن و حتی ممکنه چیزایی رو بخورن که مادرشون
تا حالا نخورده. این در حالیه که خب اونا توی این سن به مراقبت مادرشون نیاز دارن. یا توی میمون‌های کاپوچین دخترها از مادرشون یاد میگیرن که میوه ها رو چطوری باز کنن و ازشون استفاده کنن، در صورتی که پسرها تمایل کمتری برای این یادگیری از خودشون نشون میدن و جور دیگه‌ای غذاشون به دست میبرن. این هم باز یه مثال دیگه است از اون پذیرش توی جامعه. توی شامپانزه ها، حالا این اسم اون نشنال پارکش اینا رو مشاهده کردن، پسرایی که توی سن یا نرایی که توی سن 12 تا 14 سالگی هستن از مادرشون دیگه جدا شدن، ولی هنوزم نمیتونن توی سلسله مراتب نرها توی اون جامعه یا گروه شرکت بکنن. و یک سری نرای دیگه هستن که خیلی پیر شدن و اونا دیگه بازنشسته شدن، اونا هم دیگه توی سلسله مراتب نیستن. میگن که اینا خیلی بیشتر با هم دیگه وقت میگذرونن و بازی میکنن، مثلا اون نرای جوان‌تر میان اون پیرا رو میجورن یا به سمت گرومینگ انجام میدن. علتش هم اینه که میگن که شاید علتش اینه که میخوان یاد بگیرن که توی اون جامعه بیشتر نقش بپذیرن و یاد بگیرن چجوری توی جامعهشون رفتار کنن تا پذیرفته بشن توی جامعهشون. پس در نهایت برگردیم به سوالای اولمون، اینکه طبیعت نقش داره توی رفتارمون یا تربیت و ژن یا محیط، که متوجه شدیم تا زمانی که اون بستر و ژنتیک ما نباشه محیط نمیتونه روش تاثیر بذاره و این دوتا با هم دیگه در تعاملن و ما نمیتونیم درصدی براش تعیین کنیم. فقط باید هیچ کدوم رو نادیده نگیریم و بدونیم هر دوشون نقش دارن. حالا من اول این جدول رو میارم. تفاوت جنس و جنسیت چیه؟ جنس به کروموزوم و اون اندام جنسی ما ربط داره، در صورتی که جنسیت بستگی داره به اون فرهنگ و جامعه‌ای که ما درش قرار گرفتیم. معمولا دوتاییه، حالا به غیر از اون استثناءهایی که وجود داره، در صورتی که جنسیت یک طیفه و یک فرد میتونه توی این طیف قرار بگیره، میزان مرد بودن یا زن بودنش میتونه فرق بکنه. برای جنس ما میگیم مرد یا زن، برای جنسیت میتونیم بگیم مردانه و زنانه. برای همین اون دوتا اصطلاحی که اول گفتم، مثلا میگیم که اون طول سگ جنسیتش چیه، حالا این شاید مولا نقطه‌ای باشه ولی در واقع این یه اصطلاح اشتباهه. شما نمیدونیم جنسیت سگ چیه، ما میدونیم جنس سگ چیه. گفتیم که جنسیت توی اون فرهنگ قرار میگیره و شکل میگیره. حالا ممکنه که توی یه سری از فرهنگ‌ها یه تبعیض‌هایی بین جنسیت‌ها اتفاق بیفته. بعضی از خانواده‌ها به خاطر این تبعیض‌ها سعی می‌کنن که جنسیت فرزندشون رو مشخص نکنن یا مثلا بگن که همه باید یکسان باشن و در واقع اون دختر بودن یا پسر بودن از بین ببرن و اونا رو به مساوات برسونن. اول که به نظر شما این کار درسته غلطه، نظری دارید؟ اینجا منظور جنس یا جنسیت؟ جنسیت. خانواده ها بیشتر دنبال تعیین جنس و این چیزا کاری به جنسیتش بود. درستش نداره در واقع. منظور که مثلا برای اینکه تبعیض رو بخوان از بین ببرن، مثلا با دخترشون مثل یه پسر رفتار کنن، نه مثل پسر ببرشش. چون مثلا من یادم ما بچه بودیم خیلی وقتا مثلا دخترها لباس پسرانو اینا میپوشن در صورتی که تمایل نداشتن پسر بودن، فقط به خاطر اینکه حس می‌کردن در حقشون تبعیض شده این کار می‌کردن. حالا به نظرتون این کار درسته یا غلط؟ شاید یه تمایلاتی دارن که میرن لباس پسر رو نمیپوشن وگرنه هر دختر این کار نمی‌کنه. من باید با تو کم صحبت کنم.
شرایط خودمون هم میتونیم درمانش فکر کنیم و تصمیم بگیریم. همونجور که اولش صحبت کرد گفتش که یک بستر زیستی بوده که ما توی این نقش قرار گرفتیم و داره میگه که وقتی که یک دختر یا پسری تلاش میکنه از بچگی خود جامعه پذیر باشه، یعنی از همجنس خودش تقلید کنه، قسمت‌های پاداش مغزش فعال میشه و اگر که مجبور بشه از جنسیتی که نمیخواد تقلید کنه، این آزارش میده و در مقابله میکنه باهاش. برای همین میگه که این کار هم میتونه اشتباه باشه، مثل اینه که ما برای از بین بردن تبعیض نژادی بیایم همه نژادها رو یکی بدونیم، در صورتی که اونا تفاوت دارن و این تفاوت‌هاشون قشنگه. حالا برای جنسیت هم همینه، اینا تفاوت دارن و خودشون تصمیم میگیرن و میپذیرن، توش نقش میگیرن. اما کاری که ما باید بکنیم اینه که یکی رو بهتر نبینیم، یکی رو نفی نکنیم، یکی رو ترجیح کنیم و مثلا فکر نکنیم اگه دختری پس این برتری ها رو داریم. نه، ما فقط داریم یه سری نقشه رو میگیریم و کنارم زندگی می‌کنیم. یه داستان دیگه میخوام براتون بگم در مورد یه شامپانزه به اسم دونا. اینم فرانس دوبانه و یه جوونیاشه. فرانس دوبان نخستی شناس بوده یا پریماتولوژیست بوده و یک خاطره میگه در مورد یه شامپانزه ماده که این شامپانزه ماده هیکلش چارشونه بوده، بعد موهای زمختی داشته، مثل شامپانزه‌های نر بوده و باهاشون بازی می‌کرده و اصلا این سری رفتاراش مثل ماده ها نبوده. حالا توی اون سلسله مراتب نرها، توی اون گروه‌ها وقتی که داشتن نمایش میدادن و خشونتشون رو بروز میدادن و به یکی برتره، دونا هم بهشون میپیوسته و این کارا رو انجام میداده، ولی نرها کاری باهاش نداشتن و باهاش رقابتی نمی‌کردن چون میدونستن که این ماده است و قرار نیست که اون موقعیتشون رو به خطر بندازه. خیلی هم منزوی بوده، ماده های دیگه هم خیلی باهاش در دست نداشتن. اول اینکه دو بار از همکاراش میپرسه که نظرتون راجع به جنسیت این ماده چیه و خیلی میگن که این ممکنه که ترنسجندر باشه. ولی دوباره میگه به خاطر اینکه ما مشاهدات دانشمندان دوست دارن که یه سری مشاهدات دقیقی داشته باشن و اون چیزایی که سرراست‌تر رو ببینن، پس نمیتونیم بگیم که دقیقاً جنسیتش چیه. ولی توی نخستی‌ها هم همچین چیزایی مشاهده میشه، مثلا نرایی که آرومترن، خیلی علاقه‌ای به خشونت و جنگ و دعوا ندارن، یا ماده‌هایی که برعکس این قضیه هستن. حالا این تعریف از که گفتن خانم نوابی، ترنسجندر کسی که توی یک بدن دنیا آمده ولی فکر میکنه که به یک جنس دیگه ای تعلق داره. حالا این یه سری از تعریف ها هست که میتونیم ببینیم. جنس رو گفتیم، جنسیت رو گفتیم، نقش جنسی گفتیم وقتی که ما یک جنسی داریم و اون نقش رو میپذیریم توی اون اجتماع، و هویت جنسی اون احساسی که از خودمون داریم، مردیم یا زنیم، و این ترجنسی هم که داریم. یه مفهوم دیگه هم بود، این پایین هست نمیدونید یا نه، ولی مفهوم سیسجندره که فردی که مثلا من دخترم و احساس میکنم دخترم، پس جنس و جنسیت هم به هم میخونه. حالا داره میگه که این یه سواله که این افراد چی میشه که شکل میگیرن یعنی ترنسجندر. میگه که چیز مشخصی نیست که نمیدونن مثلا مال اون دوره بارداری بوده، مال هورمون بوده یا اتفاقی توی بچگیشون افتاده که همچین احساسی دارن. ولی اون چیزی که مشخصه اینه که اونا از بچگی همچین حالتی دارن و این هم هیچ وقت تغییر پیدا نمیکنه و حتی خیلی از درمانایی که براشون در نظر گرفته میشه، مثلا درمانای روانشناسی اینا بیشتر شبیه شبه علمه، چون که مثلا برای اون فردی که سیسجندره، یعنی که جنس و جنسیتش داره با هم میخونه، وقتی خانواده دارن تربیتش میکنن به این کار علاقه داره و خوشحال میشه، در صورتی که فردی که همچین احساسی نداره و فکر میکنه به یه جنسیت دیگه تعلق داره، معمولا این تربیت شدن به نزاع و درگیری ختم میشه و نمیتونه بپذیره. برای همین در واقع اون زیست شناسی خودش و زیست خودش راهش رو پیدا میکنه. یه تعریف از ترنسجندر هم
می‌بینم اون تعریف ها بیادش اون طرف جنسیتی آره افرادی هستن که مثلا از جنسشون که مثلا مذکر هست راضی باشن ولی بگن که من جنسیتم زن ولی با جنسش هم مشکلی نداشته باشن. خب همون تراجنسیتیه و اون درکی که از هویت جنسیش داره. ولی اگر که مثلا این جنس بره عمل کنه یا هورمون تراپی بشه میشه ترنس سکشوال. میتونی این چند تا تعریف رو حالا یک نقطه هست توی مغز به VNST که میشه مختصرش. این نقطه هویت جنسی ما رو مشخص میکنه، یعنی اون احساسی که ما از خودمون داریم در مورد جنسیتمون و توی مردا بزرگتره، توی خانم‌ها کوچیک‌تره. برای افرادی که احساس میکنن که مثلا خانومی که از جنسیت خودش احساس میکنه که آقاه، این نقطه برای شبیه مرداست یا برعکس، مثلا مرد احساس میکنه خانومه، این نقطه برایش کوچیک‌تره و شبیه خانومه. ولی یک جمله معروف علمی هست که میگه که correlation doesn't mean causation. یعنی اینکه وابستگی هایی که این دوتا چیز با هم دارن به معنای علت اون یکی نیست. مثلا حالا معلوم نیست این چون که همچین احساسی از خودش داشته این نقطه از مغزش تغییر کرده یا چون این نقطه از مغزش تغییر کرده همچین احساسی از خودش داشته. ولی خب میتونه یکی از مشاهدات باشه دیگه که این واقعا وجود داره و توی مغزمون این اتفاقا میفته. حالا این یک فرضیه است در مورد افرادی که در مورد جنس و جنسیت خودشون به توافق نرسیدن و فکر کنم به یه چیز دیگه میگه که اون دوره‌های اول تکمیل جنین اندام تناسلی ما داره شکل میگیره، در صورتی که توی دوره دومه که مغزمون داره شکل میگیره. شاید به همین علته که این افراد یک جنس دیگری دارن ولی فکر میکنن که به جنسیت دیگری رفت دارن، ولی این صرفا یک فرضیه است. از نظر ژنتیکی این بررسی نشده که ببینن شاید یه جهشی یا موتانت چیزی بوده که باعث شده یه ژنی بیان بشه که مثلا توی خانم که احساس میکنه آقا هست اون حالا اون نقطه توی مغزش بزرگتر شده باشه. این تا حالا بررسی شده؟ راستش من مطالعه نکردم، شاید مثلا اگه سرچ کنی همچین چیزی حتما هست چون میخوام که دلیلش بدونم. ولی چیزی که باید در موردش فکر کنی و بدونی اینه که هیچ وقت مسائل انقدر ساده نیستن و شاید فقط یه ویژه نبوده که تاثیر داشته. احتمالا خیلی نکات دیگه‌ایه که ممکنه بفهمن و خیلی چیزایی که ممکنه که نفهمن. این جمله آخرش بشه. پس بنابراین باید بدونیم که اون درک ما از جنسیت خودمون یک بستر زیستی داره و از درونمون نشأت میگیره، ولی اون دنیای بیرون میتونه شکلش بده. و اینا حالا آخر کتابش داره در مورد همون کودکان تراجنسی میگه که اینا در مقابل تربیتی که دارن میشن خیلی مقابله میکنن و اذیت میشن و زیست شناسیشون در نهایت خودش